تو یه بیشعوری که فکر میکنی طبیعت شهرداری داره و هر شب ساعت 9 میاد زباله‌های تو رو جمع میکنه و میبره. تو یه بیشعوری که میای روی زمین آتیش روشن میکنی و نمیدونی که اون یه تیکه‌ای که روش آتیش روشن شده تا سالها دیگه سبز نمیشه. تو یه بیشعوری چون زمانی که غذا رو کوف کردی میای تمام زباله‌هات رو داخل آب چشمه میریزی، دوغ، جای نوشابه و هر چیزی رو رها میکنی در طبیعت و فکر زیبایی طبیعت نیستی. تو یه بیشعوری و زباله‌ای که همیشه در طبیعت رها میکنی دیگران باید بیان جمع بکنن و کوهی از زباله از خودت جا گذاشتی. تو یه بیشعوری که با خودت زغال مصنوعی نمیاری و به خاطر یه تیکه کباب درختای طبیعت رو نابود میکنی. تو یه بیشعوری که تا میای توی طبیعت با یه اره میفته به جون درختان بیگناه. تو یه بیشعوری چون وقتی میای توی طبیعت و یه لونه پرنده رو میبینی هم پرنده رو میکشی و هم تخماشون میبری. تو یه بیشعوری که میای پای درخت زبون بسته آتیش روشن میکنی. این پست رو تا جایی که میتونیم به اشتراک بذاریم، شاید به 4 تا بی فرهنگ و بیشعور بالاخره بر بخوره و دلشون با حال این طبیعت بیگناه بسوزه.